درود دوستان عزیزم، به داستان خاکستر قسمت دوم خوش اومدین. ازگه فکر میکرد که ژاله مرده، اما حالا یه سرنخ پیدا شده که همه چیز رو به هم میریزه. بریم روایت رو ببینیم برگردیم. ازگه میخواد از عمارت بذاره بره بیرون که خواهرش بهش میگه تو خانم این خونه ای کجا داری میری؟ همون موقع صدای شکستن وسایل توسط آرات رو میشنون و میان داخل عمارت میبینن که بچه هم میخواد بره توی اتاق مادرش. ازگه بچه رو میده به خدمتکار و جلوی آرات رو میگیره که تابلوی زن سابق ژاله رو نشکونه. بعد از صبحونه وقتی که با آرات میرن به بچه سر بزنن میبینن که داره به خدمتکار خونه میگه پیش من بمون، من میترسم. بابام که با من بازی نمیکنه و از وقتی که با زن جدیدش اومده برای من وقت نمیذاره. آرات میره پیش بچه و سعی میکنه که یه جوری باهاش صحبت کنه که رابطه‌ش رو با ازگه خوب کنه. بیرجر فکر میکنه که ازگه باعث شده که اتاق مادرش رو به هم بریزه و به آرات میگه اونجا تنها چیزیه که از مادرم مونده، به همش نریز. یه سری مناسبات شام خوردن و ازگه و خواهرش نمیدونن که کم کم متوجه میشن. سر شام بحث این میشه که اتاق ژاله رو جمع کنن. نوسر خانم مخالفه. ازگه هم میگه من نمیخواستم دخالت کنم، اما بهتره که اونجا برای بیرجه بمونه. آراد تذکر میده که دیگه نبینم دخترم رو نسبت به ازگه پر کنی. وقتی که میرن توی اتاقشون ازگه از آراد میپرسه این همه سال تو اون اتاق رو نگه داشتی، چرا توی یه شب داغونش میکنی؟ آراد میگه به خاطر اینکه اون موقع تو نبودی، الان هستی، دیگه نیازی نبود که اون اتاق باشه. وقتی که ازگه به آراد میگه مادرت با من خوب رفتار نمیکنه ولی مشخصه که دلش نمیخواد منم اینجا باشم، آراد میگه مشکل مادر من تو نیستی. مشکلش اینه که الان نمیتونه منو شاد ببینه. اون توی گذشته گیر کرده. ازگه میپرسه ژاله چطوری مرد؟ آراد جواب میده که توی تصادف مرد. زیاد سوال نپرس. اما یاد اون شبی میفته که با ژاله سر شکی که بهش کرده بوده دعوا کرده بوده و ژاله هم صبرش تموم شده بوده و از خونه گذاشته بوده رفته بوده بیرون. کسی که جمیل رو استخدام کرده براش یه دفتر کارم تدارک دیده که تقریبا مثل خونه میمونه و حتی استخرم داره. فردای اون روز جمیل میره توی اون خونه و سعی میکنه با کسی که به صورت ناشناس استخدامش کرده صحبت کنه و فکر میکنه که اونجا دوربین کار گذاشتن. نوسر خانم ازگه رو صدا میکنه و بهش پیشنهاد رشوه میده. در واقع یه انگشتر خانوادگی بهش میده و میگه تو و خواهرت از اینجا برین. این انگشتر اگر قبول کنین، این انگشتر $1,000,000 میارزه. عشق آرات وقتی که بهت تموم بشه دیگه خودتو توی چشماش نمیبینی. اون در واقع عاشق ژاله هست و این همه سالم اتاقشو نگه داشته. توی زندگی معجزه اتفاق نمیفته. این گارانتی خودت و خواهرته. ولی ازگه عصبانی میشه و میگه من به خاطر پول ازدواج نکردم و اینو نمیخوام و برام مهم نیست. وقتی آرات میاد خونه بهیه به نوسر میگه چی به خواهرم گفتین که انقدر ناراحتش کردین؟ در واقع داره طعنه میزنه که آرات متوجه بشه. نوسر میگه من که چیزی نگفتم، نمیدونم چرا عروسمون ناراحته. بعدم وقتی با پسرش تنها میشه میگه بهتره که یه بچه بیارین که نوه‌هام با همدیگه اینجا بازی کنن. ولی آرات مخالفه و میگه این ازدواج فقط به خاطر عشقه. وقتی ازگه میره بالا تو اتاقش میبینه که اون انگشتر روی میزشه. بهیه میاد داخل و انگشتر رو با خوشحالی میندازه تو دستش و ازگه باهاش دعوا میکنه که انگشتر رو در بیار و موضوع رو براش تعریف میکنه. بعدم میاد پایین که دوباره اون رو به نوسر خانم پس بده که میبینه با شوهرش نشستن صحبت میکنن. به خاطر همینم میگه خواستم هدیه‌تون رو که شاهینده گذاشته بود توی اتاقم پس بدم. آراد از این موضوع که چرا هدیه مادرش رو باید خدمتکار بذاره توی اتاق و خودش به عروسش نداده ناراحت میشه. بعد از رفتن ازگه و آراد نوسر بهیه رو صدا میکنه و انگشتر رو به اون پیشنهاد میده که بهیه یه کاری بکنه که خواهرش از این عمارت بره. بهیه اول میگه من مغرورم و قبول نمیکنه ولی بعد وسوسه میشه و انگشتر رو میگیره. آراد تو رستوران به ازگه میگه ما به یه مهمونی دعوتیم ولی به خاطر اینکه استرس نگیری چیزی بهت نگفتم. در واقع بالای رستوران رو آرایشگر و خیاط خبر کرده که ازگه رو آماده کنن. میرن به مهمونی و اونجا یه مهمونی خیریه به نظر میرسه.
یکی از خانمایی که دوست آراد هست میخواد آراد رو با خودش ببره طبقه بالا و ازگه هم میگه من اینجا میمونم. بعد اونجا یه خانم سنبالا رو میبینه که از آشناهای خانوادگی آراد ایناست. اون خانم یکم بهش تیکه میندازه و به خاطر وضعیت شغلی و اجتماعی قبلی ازگه بهش میگه به نظرم خودت رو نجات دادی اومدی توی این زندگی. ازگه یکم استراحت میکنه و بعدش یکی از دوستای قدیمیشو میبینه که اونجا گارسونه. پسر وقتی که آراد میاد باهاش آشنایی میده و دستشو میذاره رو شونه ازگه، ولی آراد اصلا تحویلش نمیگیره و خوشش نمیاد. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنین که ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. چیزی که تو این قسمت خیلی به چشم میاد فاصله طبقاتی و اجتماعی ازگه و آراد هستش. مخصوصا جایی که دوست ازگه گارسون هتل از آب در میاد. نصف شب ازگه وقتی میخواد بره برای خودش آب بیاره میبینه که خواهرش رفته توی انباری و تمام لباسای ژاله رو داره پرو میکنه. دعواش میکنه و بهش میگه این لباسا رو درار. فردای اون روز یه آدم غریبه میاد توی ساختمون و بهیه فکر میکنه که دزد اومده. ولی خدمتکارا بهش میگن این پسر خاله آقا آراته و اون ور ساختمون زندگی میکنه و زیاد این ور نمیاد. آراد و ازگه میرن جلوی مدرسه بیرجه و با خودشون میبرنش پارک و ازگه سعی میکنه که یه مقدار ارتباط بیشتری با بچه برقرار کنه. آخر شب بهیه میره با طوفان که تازه وارده یکم آشنا بشه. ولی طوفان تحویلش نمیگیره. نوسر خانوم سر شام متوجه میشه که آراد ازگه رو با خودش به مهمونی برده. یادش میاد قبلا که با ژاله صحبت میکرده ژاله ازش خواسته بوده که مادر شوهرش باهاش به مهمونی بره چون که آراد از اینجور مهمونی‌ها خوشش نمی آمده. بعدم از صحبتاشون متوجه میشیم که ژاله تقریبا دختر خونده نوسر خانوم بوده و از بچگی بزرگش کرده بوده. آخر شب ما یه سکانس رقص از آراد و ازگه میبینیم که هیچ وقت آراد عادت به رقصیدن نداشته. اونجا ازگه از ایلهان میخواد که کمکش کنه برای تولد آراد یه سورپرایز تدارک ببینن. ایلهان میگه آراد هیچ وقت از سورپرایز خوشش نمیآمد ولی وقتی که موضوع تو باشی همه چیز عوض میشه. شب وقتی که ازگه میاد پیش خواهرش متوجه میشه که بهیه از اینکه توی عمارت مونده ناراحت و خسته شده. وقتی ازگه قبول میکنه که دفعه بعدم خواهرش رو ببره بهیه توی تنهایی خودش تصمیم میگیره که انگشتر رو فردا پس بده. اما فردا وقتی که میره توی جنگل و سگ طوفان دنبالش میکنه هول میشه و موقعی که میخواد گوشیشو از کیفش در بیاره انگشتر میفته توی جنگل. ازگه زودتر از همه بیدار شده و اومده آشپزخونه و وقتی هم که بیرجه میاد میبینه به بیرجه پیشنهاد میده که املت خرگوشی درست کنیم. نوسر خانم از دیدن ارتباط نزدیک بیرجه با ازگه ناراحت میشه و وقتی هم که آراد میاد جلوی رفتار مادرش رو میگیره و با هم دیگه میشینن توی آشپزخونه املت رو میخورن. بهیه متوجه میشه که انگشتر رو گم کرده و از اونورم سگ طوفان انگشتر رو توی جنگل پیدا میکنه. بهیه میره به نوسر میگه که انگشتر رو گم کردم ولی سعی میکنم که پیداش کنم. نوسر میگه این بازیتونه؟ شما میخواین انگشتر رو برای خودتون نگه دارین یا اونو پس میاری یا از اینجا میرین؟ وقتی که بهیه داره دنبال نوسر میره که قانعش کنه ازگه میبینتشون و جریان رو میفهمه. بعدم با خواهرش دعوا میکنه و بهش میگه تو اصلا متوجه هستی که منو توی چه شرایطی میذاری؟ یکم بزرگ شو. بعدم میره به نوسر میگه ما انگشتر رو پیدا میکنیم. اگر تا 2 روز دیگه پیدا نکردیم از اینجا میریم. جمیل میره به نزدیکی محل تصادف ژاله که شب قرار بیلگه توی رستوران روبروی غذا بخوره و قرارداد کاری داشته باشه. جمیل هم میخواد با بیلگه آشنا بشه. ولی وقتی رد چرخهای ماشین رو توی اون محل تصادف میبینه نظرش جلب میشه. شب بهیه میره دنبال انگشتر بگرده و شکش به طوفان میره. ولی طوفان بهش میگه تو توی محل من اینو گم نکردی، برو از اینجا. آراد وقتی میاد خونه و میبینه که زنش ناراحته جویای احوالش میشه و ازگه هم بهش نمیگه و به دروغ میگه که چیزی نیست. آراد میفهمه که بهش دروغ گفته. یاد زمانی میفته که ژاله هم بهش دروغ گفته بود. جمیل میره توی اون هتلی که بیلکه قرارداد داره و فلشش رو میزنه به سیستما که یه چیزی یا یه پرونده‌ای رو ضبط کنه.
وقتی که عزگه میره پایین که با بهیه دنبال انگشتر بگردن، آراد از اون بالا میبینه که زنش رفت توی جنگل. طوفان هم توی جنگل داره نگاهشون میکنه. یه دفعه عزگه آراد رو جلوی پای خودش میبینه و بهیه به خاطر اینکه شوهر خواهرش شک نکنه میگه ما برای بیژه یه هدیه گرفته بودیم، گم شده بود، الان پیداش کردیم. آخر شب جمیل توی رستوران میره با بیلگینا آشنایی میده و کارتشو میده بهش. فردا صبح طوفان وقتی که بهیه رو میبینه انگشتر رو بهش میده و میگه اینو بده به خواهرت که توی دردسر نیفته. عزگه رفته به نوسر بگه که ما از اینجا میریم که بهیه میاد میگه انگشتر رو پیدا کردم. سفیدا وقتی که میبینه این دوتا خواهر اومدن استانبول و زندگی خوبی تشکیل دادن، اونم بلند شده اومده اونجا که پیششون بمونه. اما وقتی که میبینه بهیه قبولش نمیکنه، با کسی قرار میذاره که اخبار جدیدی از دخترها بهش بده. عزگه میره اونور باغ که از طوفان تشکر بکنه به خاطر انگشتر. اونجا یکم با هم حرف میزنن و از طوفان متوجه میشه که ژاله نمرده. آراد با عجله خودشو بهش میرسونه و عزگه از آراد میپرسه که قبر ژاله خالیه؟ عزگه تازه کم کم داره متوجه میشه که وارد چه خانواده‌ای شده. خانواده‌ای که هنوز با گذشته خودش کنار نیومده. حتی خدمتکارا و آدمای اون خونه هم هر کدوم به یه نحوی تحت فشارن و درگیر گذشته هستن. شاید براتون جالب باشه که بعضی از مخاطبها داستان خاکستر رو شبیه رمان ربکا میدونن. چون اینجا هم زنی وارد خونه‌ای شده که هنوز حضور زن قبلی احساس میشه با اینکه دیگه نیستش. به نظر شما هم داستان خاکستر شبیه ربکاست؟ آیا ژاله هم مثل ربکا حضورش بر همه چیز سایه میندازه؟ دوست دارم نظرتون رو بدونم. حتما توی کامنت ها برام بنویسین. ممنون از همراهیتون و خدا نگهدار.